درود و مهر بیکران بر شما. امروز میخوایم این محصول رو که یک دوربین بدن هست یا بادی کامرا با هم بررسی کنیم. قبل از اینکه بریم سراغ خود محصول میخوام یه نکته کوچیک رو بهتون بگم. اگر شما تجربه‌ای با این دستگاه داشتید، جایی دیدین یا موقع تماشای ویدیو به نکته‌ای برخورد کردین، خیلی خوشحال میشم تو کامنت برام بنویسید. حتی یه نظر هم واقعا کمک میکنه. حمایت و مشارکت شماست که باعث میشه بتونم از فروشنده‌ها و برندهای مختلف ابزارها و گجت‌های جدید رو برای بررسی درخواست کنم. هرچی تعامل شما بیشتر باشه، دسترسی من به محصولات بیشتری فراهم میشه. یعنی میتونم دستگاه بیشتری رو تست کنم، نقاط قوت و ضعفشون رو با شما به اشتراک بذارم. نشون بدم هر محصول چه توانایی‌ها و چه محدودیت‌هایی رو داره. در نهایت این کار کمک میکنه تا شما راحت‌تر تحقیق کنید، تصمیم بهتری بگیرید. اگه هنوز مشترک کانال نشدید، لطفاً این کار رو در نظر بگیرید، چون واقعاً روی ادامه مسیر تاثیر داره. اگر ایده یا پیشنهادی برای بررسی ابزارها یا ویدیوهای آینده داریم، حتما تو بخش نظرات بنویسید. ممنونم از حمایت همیشگیتون. خب بریم سراغ این محصول. این یک بادی کامرا هست. HD یه سری ویژگی ها رو اینجا نوشته. رزولوشن رو نوشته 1920 1080. 32 گیگ هم میخوره. برای چی مناسبه؟ اگر شما اهل پیاده روی هستید، اهل طبیعتگردی هستید، دوچرخه سواری، موتور سواری، اینو میتونید رو لباس یا رو کلاه یا رو هر جایی که دوست دارید نصب کنید تا براتون هم صدا، هم ویدیو و هم عکس بگیره. چیزی شبیه دوربین موبایله. خب بازش کنیم ببینیم داخلش چیه. یه دفترچه داره. این خود دستگاهه. چیز دیگه ای همراهش نیست. تایپ سی میخوره ولی کابلی همراه دستگاه نیستش. در اینجا دوربینش قرار داره که میچرخه و این خیلی مهمه. 4 تا دکمه در اینجا، 3 تا دکمه اینجا و جای رم. در اینجا هم که USB یا همون تایپ C داره. یه گیره در اینجاست و یه مهره که میتونیم اینو به پایه هم متصل کنیم. خب بریم دستگاه رو با هم بررسی کنیم. وقتی دستگاه رو تهیه کردید، اول بزنید دستگاه شارژ بشه. در این حالت دستگاه خاموشه. برای اینکه بتونم به همین حالت ضبط ویدیو رو شروع کنم، فقط کافی این دکمه‌ای که در اینجا هست به سمت بالا فشار بدم. دستگاه روشن میشه. در اینجا یک چراغ آبی شروع به چشمک زدن میکنه. در این بالا قرمز میشه و علامت ویدیو میاد. صفحش خیلی کوچیکه. امیدوارم دیده بشه. حالا اگه اینو بیارم پایین، ضبط ویدیو متوقف میشه. حالا میخوام صدا ضبط کنم. اینو میارم پایین. دکمه رو فشار میدم به سمت پایین. الان شروع میکنه ضبط صدا. اگه دوباره بیارمش وسط، ضبط صدا متوقف میشه. این دستگاه امکان هنگ کردن یا قفل کردن رو داره. در اینجا دکمه نوشته پلی. اینو به مدت 10 ثانیه نگه دارید، دستگاه ریست میشه. برای خاموش روشن کردن هم هست. من این دکمه رو فشار میدم و نگه میدارم. دستگاه خاموش شد. دوباره فشار میدم. دستگاه روشن شد. این دوربینی که در اینجا هست. میتونم دوربین رو بچرخونم. یعنی جهت دوربین رو تغییر بدم. متاسفانه نور صفحه زیاده و در ویدیو دیده نمیشه. یکی از چیزهایی که حتما باید رعایت کنید، اگر دوربین رو به سمت جلو بچرخونید، تصویر معکوس میشه یا برعکس میشه. این دکمه‌ای که در اینجا هست باید فشار بدید. الان جهتش برعکس شده. اینجا خوب دیده نمیشه. یه بار دیگه بزنم. دوباره برمیگرده حالت عادی. بس چرخش دوربین که 180 درجه میچرخه با این دکمه تنظیم میشه.
این دکمه برای کم کردن یا زیاد کردن صدا یا حرکت بین منوها هست. اول بریم دکمه بالا رو بررسی کنیم. یه دکمه در اینجاست. من این دکمه رو فشار بدم، تصویر به حالت دید در شب میره و اگه دوباره بیارمش پایین به حالت عادی هست. یه دکمه هم اینجاست. اگه اینو فشار بدم مانیتورش خاموش میشه. دوباره فشار بدم بالا فعال میشه. به احتمال زیاد این برای صرفه‌جویی در باتریه که اسکرین یا صفحه رو خاموش میکنه. یعنی اگر من این دکمه رو فشار بدم بالا و شروع کنه فیلم برداری، میتونم صفحه نمایش رو با این دکمه خاموش کنم. اول بریم منوهاش رو بررسی کنیم. یه دکمه در اینجا داره نوشته منیو، رو این فشار میدم. حالا برای حرکت توی منوها دو تا دکمه‌ای که در اینجاست، میتونم بالا پایین برم، مثلا رو کیفیت تصویر. حالا روی این دکمه پلی فشار میدم، وارد میشه. روی 10 مگ هست، میتونم با این دکمه ها به سمت بالا یا پایین حرکت کنم. برای تایید دوباره همین فشار میدم، اومد رو 5 مگ وایساد. حالا دوباره میتونم تو منو با این دکمه به سمت پایین بیام. حالا چه گزینه‌هایی داره؟ نوشته کیفیت ویدیو، کیفیت تصویر، مدت زمان ضبط. واردش میشم، زده 5 دقیقه، 10 دقیقه. بس رو 10 دقیقه میمونم، اینو تایید میکنم. یعنی 10 دقیقه فیلم برداری میکنه و دوباره میاد از اول ویدیوی جدید رو به مدت 10 دقیقه شروع میکنه. گزینه بعدی زمان رو روی ویدیو میزنه. رکورد صدا هست. متاسفانه دوربین نمیتونه خوب نشون بده. خاموش شدن صفحه. آتو پاور آف داره، یعنی بعد از چه مدت زمانی دستگاه خاموش بشه. واردش میشم، نوشته 3 دقیقه، 5 دقیقه و 10 دقیقه. خب حالا میخوام از منو بیام بیرون. یه بار دیگه روی این میزنم، 10 دقیقه انتخاب شده است. حالا برای خروج از منو رو این دکمه میزنم، برمیگرده رو حالت فیلم برداری. حالا در اینجا رو دکمه مود میزنم. اینجا در اینجا حالت عکس فعال شد. رو دکمه پلی میزنم، عکس میگیره. خب یک بار دیگه رو دکمه مود میزنم. در اینجا نمایش ضبط صدا هست. یک بار دیگه میزنم. در اینجا ویدیوهایی که ضبط کردم یا تصاویر رو میتونم ببینم. در اینجا نوشته 5 از 5. میتونم با این دوتا دکمه حرکت کنم. حالا شماره 4، شماره 3 که ضبط صدا بود، یعنی صدا ضبط کرده بودیم. یه بار دیگه شماره 2، این ویدیویی بود که گرفته بودم. اینجا رو دکمه پلی میزنم. خب میزنم دکمه استوب. پس میتونیم ویدیوها، عکس‌ها و صداها رو هم گوش بدیم. حالا برای اینکه بتونیم یک ویدیو یا یک عکس رو پاک کنیم در همین حالت که داره نمایش میده، رو دکمه منو میزنم. در اینجا نوشته دلت، کنسل و اوکی. میتونم با این دکمه ها حرکت کنم. اومدم رو اوکی و کنسل. پس اگه رو اوکی وایسم، حالا با این دکمه پلی تایید میکنم. اون ویدیو حذف میشه. در اینجا نوشت 2 از 4. قبلا 5 تا بود، یعنی یه دونه رو پاک کرد. حالا برای خروج از این حالت رو دکمه مود میزنم. برمیگرده به حالت عکس گرفتن. حالا به صورت تصادفی چند تا دکمه رو فشار میدم. خب دستگاه هنگ کرد، قفل کرد. دقت کنید این دکمه رو 10 ثانیه باید نگه دارم. فشارش میدم. بس 10 ثانیه زمان لازمه. همچنان باید دکمه رو فشرده نگه دارید. اگه دکمه رو رها کردید دوباره باید فشار بدید و 10 ثانیه نگه دارید. الان دستگاه خاموش میشه.
دوباره روشنش میکنم. منوها و گزینه‌های این دستگاه کمی پیچیده است، یعنی رابط کاربری آسانی نداره. حتما باید چند بار تست کنید، دکمه ها رو بررسی کنید تا عملکرد دستگاه رو به دست بیارید. در اینجا داره تاریخ و زمان رو هم نشون میده. تو همین حالت که تازه روشن شده، اگر این دکمه رو بالا فشار بدید شروع میکنه فیلم برداری کردن. یعنی ساده ترین کار اینه که شما این دکمه رو به سمت بالا فشار بدید و بعد نمایش رو خاموش کنید. دستگاه همچنان در حال ضبط ویدیو هست. حالا این دکمه رو بیارید پایین، ضبط ویدیو متوقف میشه. نمایش رو روشن کنم. در اینجا توقف ضبط رو نشون داد. خب برای اتصال به کامپیوتر کابل رو جا میزنیم. در اینجا 2 تا گزینه میاد. گزینه اول رو باید انتخاب کنیم. گزینه دوم مربوط به اینه که شما بتونید از این دستگاه به عنوان یک وبکم یا دوربین استفاده کنید. گزینه اول انتخاب شده. در اینجا رو دکمه پلی میزنم. الان وارد کامپیوتر میشیم. خب وارد درایو میشیم. گوشه DCIM. اینا ویدیوهایی که ما ضبط کردیم. یک ویدیو داریم ضبط میکنیم به عنوان تست که ببینیم کیفیتش چجوری. خب ببینیم ابعادش چقدره. پراپرتیز میگیرم. دیتایل 1920 1080. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.